Are you? No, we just met. Well, call me Liz. Oh. مطمئناً فرزند فرد مشهوری در جهان بودن بسیار هیجان انگیز است. خیلی جاها حتی در مدارس و مراکز آموزشی میتوان اوقات خوبی را سپری کرد یا چیزهای لوکسی خرید و زندگی مجللی داشت. در همان بچگی محبوب و معروف به حساب میاد و تقریباً در هر رشته‌ای میتوان به موفقیت رسید. اما کمتر کسی فکر میکند که فرزند یک سلبریتی بودن میتواند جنبه منفی هم به دنبال داشته باشد. پاپاراتزی ها از بدو تولد شما را دنبال میکنند. سطح توقعات تا حدی از او بالا میرود و دوستان ناباب و دروغین هم دور آدم را میگیرند. همین امر سبب می شود که بچه‌هایی که والدین مشهوری دارند در مسیر اشتباهی بیفتند. دقیقاً ویدیو امروز ما در همین رابطه است. فراموش نکنید عضو کندو تیوی شوید تا پست‌های بعدی رو از دست ندید. بریم شروع کنیم. شیلو نوول. اصلا به نظر نمی رسد که آنجلینا جولی مادر چند تا بچه باشد، اما با این وجود این بازیگر معروف و محبوب دارای 6 فرزند است که 3 تا از آنها فرزندخوانده او هستند. شیلو نوویل اولین دختر خونی زوج پیت و جولی است، اما جزئیات جالبی در آن با خود دارد. این دختر در نامیبیا متولد شد که تولد او مانند یک راز از همه مخفی ماند، اما 2 هفته بعد والدین تازه دم تصمیم گرفتند اولین عکس‌های نوزاد را به برخی از رسانه‌های معتبر بفروشند که در مقابل آن ظاهراً مبلغ بیش از 7 میلیون دلار دریافت کرده‌اند. اما صبر کنید، قبل از اینکه شما این دو را به حریص و طماع بودن متهم کنید، باید بگم که کل آن را به مؤسسه خیریه اهدا کردند. ظاهراً فرزند خونی آنها هم مثل همه بچه‌های سلبریتی‌های دیگر بزرگ شده، یعنی بدون ممنوعیت‌ها و آزادی بیان کامل. به همین دلیل از همان اوایل کودکی رفتارهایش کاملاً شگفت‌انگیز بود. برای مثال شیلو هیچ وقت لباس دخترانه نمی‌پوشید و به جای لباس و دامن ترجیح میداد شلوار جین، هودی یا سویشرت تنش کند. علاوه بر آن دوست داشت جان یا پیت صدا زده بشه. شیلو نوجوانی گوشه‌گیری داشت و همین را هم می‌خواست به همه نشان بدهد. پس از جدایی پدر و مادرش از یکدیگر که برای همه دنیا تعجب برانگیز بود، شرایط برای او تغییر کرد. شیلو که با پدرش روابط بهتری داشت، همیشه نسبت به قبل دور و دورتر شدند و به دلیل مسافرت‌های مداومی که داشت، براش سخت بود که دوستان ثابتی داشته باشد. در اکثر عکس‌ها افسرده به نظر می‌رسد، چیزی که بسیاری از طرفداران این خانواده وضعیت او را به عنوان یک بحران عاطفی عمیق می‌بینند. دلیل اصلی کمتر دیده شدنش این است که از پاپاراتزی‌ها متنفر است و این موضوع کاملا قابل درک است. نیکولاس فون وارنبرگ. اکثرا بازیگر امریکایی ژان کلود وان دام رو میشناسیم به واسطه فیلم‌های پرجنب و جوش اکشنی که بازی کرده. به نظر میرسد که زندگی این قهرمان هنرهای رزمی از اونی که روی پرده سینماها دیده میشود پر افتخارتر است. توجه داشته باشید که این الگوی 60 ساله با میلیون‌ها طرفدار برای 5مین بار ازدواج کرده و متأهل است. در این میان 2 بار با یک زن ازدواج کرده، یعنی با قهرمان سابق پرورش اندام که در این تصویر می‌بینید. گلیدیس پورتوگیز که این 2 ورزشکار صاحب 2 فرزند هم شدند. دخترش بیانکا بری که بلاگر است و بازیگری را هم تجربه می‌کند و پسرش کریستوفر که او هم در آستانه تسخیر هالیوود است. و اما پسر کوچکتر واندام، نیکولاس فون وارنبرگ، معلوم شده که بچه دردسرسازی برای پدرش است، زیرا در سن 25 سالگی سوابق کیفری متعددی دارد. خرابکاری‌های او برای اولین بار در سال 2017 رسانه‌ای شد که به جرم حمل مواد مخدر دستگیر شد و گفته می شود که او یکی از همخوانه‌هایش را هم با چاقو تهدید کرده. با کمال تعجب پسر قهرمان اکشن جرمش را پذیرفت و آن را علنی و رسانه‌ای کرد با هدف اینکه بتواند محکومیت کمتری دریافت کند و همینطور هم شد. بعد از 1 سال و نیم از زندان آزاد شد. خیلی‌ها اما بر این عقیده هستند که روابط پدرش او را کمک کرده. به نظر شما حکم ملایمی بوده یا فکر می‌کنید به جاست؟ جیسی چان. جکی چان در طول زندگی حرفه‌ای خود تنها چند نقش انگشت شمار منفی و شرورانه را در فیلم‌های اکشن بازی کرده. در زندگی واقعی این کارگردان و بازیگر هنگ کنگی با اصلیت چینی مرد بسیار محترمی است. سوابق درخشانش، انتخابش به عنوان سفیر ویژه یونیسف، مدال افتخار خانواده سلطنتی انگلیس، همچنین دریافت اسکار را در کارنامه زندگی هنری خود دارد. در مقابل پسر بزرگ این هنرپیشه مشهور جهانی نمیتوان گفت الگوی مناسبی برای دیگران به حساب میاد. شخصیت دشوار او از همان دوران کودکی بروز یافت. موفق به ورود در یک دانشگاه معتبر امریکایی شد، البته به لطف پدری ثروتمند، اما حتی 1 سال هم در اونجا دوام نیاورد. پسر این ابرستاره جهانی پارتی و جشن و عیاشی را به دانشگاه ترجیح داد. به همین دلیل به لس آنجلس نقل مکان کرد و سعی کرد دوره‌های رقص و بازیگری را بگذراند. یک هدف بزرگ داشت. می‌خواست مثل پدرش به یک ستاره واقعی تبدیل بشه و برای رسیدن به این هدف هم جیسی تلاش
زیادی میکرد. در یک فیلم اکشن با وی همبازی شد و حتی اولین آلبوم خود را پخش کرد که متاسفانه فقط در مغازه‌ها خاک می‌خورد و در آن موفق نشد و مرد جوان کم کم اعتماد به نفسش را از دست داد. در تابستان 2014 توسط پلیس چین به دلیل حمل مواد مخدر دستگیر و زندانی شد. او واقعا به هچل بزرگ افتاده بود، محکوم به اعدام بود. خوشبختانه به واسطه وثیقه کلان و تلاش و اعتبار پدر حکم او به 6 ماه زندان تغییر کرد و ظاهرا زمان کافی داشت برای تغییرات اساسی در نگرش خود به زندگی. پس از آزادی جیسی اعلام کرد که تصمیم دارد زندگی جدیدی را شروع کند و برای اولین بار پس از سالها موفق به پیدا کردن یک زبان مشترک با پدرش شد. اما با این حال جکی چان علاوه بر تلاش‌های زیادی که برای تغییر رأی قاضی انجام داد، در یکی از مصاحبه ها اعلام کرد که قصد ندارد پول زیادی و بیشتر از حد به پسرش بسپارد. علاوه بر آن رسما گفته که پس از مرگش بخش بیشتر دارایی‌هایش را به امور خیریه می‌بخشد. ایده درستی است؟ خب قطعا برای یک هدف مشخص و خوب استفاده می‌شود. مطمئناً که این اقدامات عالیه. من که همیشه از این دسته کارها را خیلی دوست دارم. شما چی؟ روسلان شامسواروف: برخی از افرادی که عادت کرده‌اند بدون مجازات از دست قانون فرار کنند، از کلیه محدودیت‌ها و مرزهای ممکن می‌گذرند. مثال خوبی که در این مورد میشه زد داستان پسر معاون اول رئیس بزرگترین شرکت نفتی روسیه لوک اویل هست. 2016 به سرتیتر اصلی کلیه رسانه‌های معتبر و رسمی روسیه تبدیل شد. در پی یک تعقیب و گریز سرسام‌آور از دست پلیس در خیابان‌های مسکو و پخش زنده آن در رسانه اینترنتی پریسکوپ. اما کاملا مشخص نیست که چرا و چگونه پریسکوپ تصمیم به پخش زنده این ماجرا گرفته. خب احتمالاً او از کودکی دوست داشته بیرون برود و علاقه زیادی به شکستن هنجارها داشته. به هر حال پس از 2 ساعت تمام تعقیب و گریز و شکستن کلیه قوانین احتمالی راهنمایی و رانندگی، علاوه بر رانندگی بیش از حد سریع، وارد زمین‌های بازی و پارک‌های کودکان، پیاده‌روها و حرکت در لاین مخالف می‌شود. با این وجود به دلیل قانون شکنی‌ها و درگیر کردن بیشمار نیروهای پلیس، این پسر میلیونر روسی به دلیل به هم ریختن شهر تنها 15 روز در زندان و 300 ساعت کار اجباری در اوقات فراغت مدرسه محکوم شد و البته که SUV مورد علاقه‌اش توسط دولت مصادره شد. عجیبه نه؟ در حقش سخاوتمندی بزرگی شده. اگر در ایران بود الان سرش به باد رفته بود، البته به شرطی که آقازاده نمی بود. اسکات ویلز: اگر در بین شما کسانی هستند که خود را والدینی احتمالاً ناموفق یا بدشانس می‌دانید، این داستان‌ها میتونه برای شما مرهمی باشه و کمی خیالتون راحت‌تر باشه، چون حتی دختر ستاره اکشن و هالیوود روس ویلز هم باعث و بانی سفید شدن بخش زیادی از موهای والدینش شده. برای مثال برمیگردیم به سال 2012. اسکات به تازگی 20 ساله شده بود که در یکی از ایستگاه‌های مترو دستگیر میشه، چون در مکان عمومی مشروب می‌خورده و مست بوده، به دلیل اینکه این کار در امریکا کاملاً ممنوع است. تا آن زمان میبایستی به 3 جرم مختلف دستگیر میشد. البته در قبلی‌ها هنوز پایین سن بود. در یکی از این موارد برای مثال کارت شناسایی شخص دیگری را به افسر پلیس نشان داده است. احتمالاً دوستان ناباب وارد زندگی او شدند، زیرا قبلا هرگز با والدینش مشکلی نداشته. در دانشگاه از سابقه بی‌عیب و نقصی برخوردار بود، چیزی که وکیلش از آن برای دریافت تخفیف استفاده کرد. خب باید بگم حرکت زیرکانه‌ای بود، زیرا در نهایت تنها با کارهای اجباری اجتماعی قضیه به پایان رسید. چت هنگس: تام هنگس را میشناسید؟ فیلمی ازش دیدید؟ سوال مسخره‌ایه. موضوع اینه که همیشه در خانواده‌هایی که پدر الگو و نمونه‌ای برای دیگران به حساب می‌آید، باید دارای زندگی خانوادگی بی‌دغدغه و آرامی باشند. خب باید بگم همیشه اینطور نیست. حداقل در مورد چت هنگس، پسر بزرگ ستاره هالیوود، صدق نمی‌کند. او چندین سال تلاش کرد تا به عنوان یک نوازنده و بازیگر برای خود نامی دست و پا کند، اما مثل باباش از آب در نیامد، اگرچه استعداد خوبی هم دارد. اکثرا به سمت خلاف و منفی کشیده می شود. برای مثال در سال 2015 کم مانده بود که به زندان محکوم شود، چون در حالت مستی باعث تصادف سختی شده بود. اما باز هم چند ماه بعد در اتاق هتل فرودگاه $1500 خسارت به اتاقش وارد می کند. تلویزیون و خیلی وسایل دیگر را به زمین می کوبد و می شکند. هنوز کسی سر در نیاورد که چرا این کار را کرده. بعدها مشخص شد که چت مشکل بد اعتیاد دارد. به همین دلیل باید مدت زیادی را در کلینیک ترک اعتیاد می گذراند. بعد کم کم سبک زندگیش را عوض کرد، ورزش می کند و حتی پدر می شود، اما ظاهرا روحیه خشونت طلبانه در او پایان ندارد. مدتی قبل در صفحه اینستاگرامش با لهجه جامائیکایی بد و بیراه زیادی نثار دوربین کرد. مارکوس جردن:
تعداد کمی از ورزشکاران هستند که چنین قدم‌های بلندی در تاریخ به جا گذاشتند که مثل شیکاگو بولز افسانه‌ای مایکل جردن باشد. در دهه 90 میلادی یک در میان ساکنین دنیا طرفداران او بودند. همچنین اولین ورزشکار میلیاردر جهان است و نسل‌های بعد مطمئناً اولین نام مایکل جردن را به عنوان ستاره در میان دیگر ستاره‌های NBA به یاد خواهند سپرد. اما در زندگی این ستاره بسکتبال همیشه همه چیز مرتب و ردیف نبوده. جزئیات مربوط به زندگی خصوصی او بارها رسوایی‌هایی را به تیتر روزنامه‌ها تبدیل کرده است. با عنوان و لقب سلطان بسکتبال به دلیل اعتیاد به قمار زندگی دلپذیری نداشته. بنابراین نباید انتظار داشت که پسرش مارکوس این استعداد ورزشی را به ارث برده باشد. متاسفانه او هم مثل پدرش به نوعی کله خر از آب درآمد. در سال 2012 به دلیل مقاومت در برابر پلیس و رودیتوم سر و کار داشتن با زنهای بدکاره راهش به بازداشتگاه منتهی شد که در نهایت در هتلی در فلوریدا که با 2 زن فاحشه کارشان به کتک کاری میکشد دستگیر شد. خب یک جنتلمن همچین کاری نمی‌کند تا از کرده خود پشیمان نشود. تنها چند ساعت بعد پس از پرداخت جریمه از آنجا آزاد شد. مارستون هفنا، بنیانگذار پلی بوی هیو هفنا، تمام زندگیش توسط زنان زیبا احاطه شده بود که اصلا جای تعجبی هم ندارد. مطمئنا تا زمان مرگ به دلیل بهره برداری از بدن زنان و رفتارهای تبعیض آمیز وی با مدل‌های زیبا به شدت مورد انتقاد قرار می‌گرفت. با این حال هرگز مجبور به پاسخگویی در دادگاه نشد. نقطه مقابل آن پسر میانی او مارستن در سال 2012 به دلیل خشونت‌های خانگی با دوست دخترش مورد شکایت قرار گرفت. خب این خانم کلیر سینکلیر بود. یکی از مدل‌های امریکایی مدعی بود که هنگام دعوا لپتاپش را شکسته. مارستن در نهایت به 13 ماه کاردرمانی محکوم شد و اینکه در آینده هیچ شکایتی از جانب شریک زندگی یا همخانه نداشته باشد. پس از آن تصمیم گرفت زندگی بی‌دغدغه‌ای بسازد و 1 سال بعد با بازیگری به نام اسکارلت هفنا ازدواج کرد. دختری که در نقش پیسی پارکینسون در هری پاتر بازی کرده. باید بشناسید. خب ممنون که این ویدیو رو تا آخر دیدید. امیدوارم از آن لذت برده باشید. اگر اینطور بوده پس ویدیو رو لایک کنید. با ارزش هر لایک یا کامنتی که بذارید برامون یک سلام خسته نباشید به حساب میاد. به زودی همدیگر رو دوباره ملاقات میکنیم تا ویدیو بعد. بدرود.